برای تست پرینت مراجعه کنیم به کلید یوتیلیتی. گزینه 2 یوزر ستینگ، در یوزر ستینگ. گزینه 5 پرینتر ستینگ، در پرینتر ستینگ. گزینه 6 پرینت ریپورتس. ما 4 تا گزینه داریم. در کانفیگوریشن پیج اطلاعات پرینتر ثبت شده است. در PCL Font List لیست فونت ها رو برای ما میده. در دمو پیج پرینتی از دمو به ما میده. و PS Font List لیست فونت های PS رو برای ما میده.